عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز. توی این جلسه قصد داریم در مورد استفاده از حجم معاملات برای تشخیص بریک و فیک بریک استفاده کنیم و توضیحاتی رو خدمتتون عرض کنم. اول میریم توی روند صعودی دنبال این حالت میگردیم تا یه مقدار بررسی بیشتر روش انجام بدیم. الان روی یورو یو اس دی هستیم، تایم 4 ساعته همونجوری که می‌بینید این سقف قبلی شکسته شده و روند صعودی ادامه داشته. باید ببینیم که میتونستیم این بریک رو تشخیص بدیم یا نه با استفاده از حجم معاملات، چون به هر حال تاییدیه‌های لازم برای اینکه بخوایم اینجا وارد معامله بشیم خیلی کم و همیشه تو برگشت ها ما میتونیم ریسک بکنیم و وارد معامله بشیم. بریم ببینیم میتونستیم یک تاییدیه‌ای بگیریم که بتونیم روش ریسک انجام بدیم یا نه. ما از تایم 4 ساعته بریم تایم پایین تر 1 ساعته، ببینیم تایم 1 ساعته رو ببینیم مثلا این بریک سقف چه زمانی اتفاق افتاده. ببینید این اولین واکنش قیمت به این سقف ساعت 15 بوده، بعد از اون یه ریزشی داشته تو دل این اوردر بلاک و دوباره صعود داشته. خب به هر حال وارد شدن توی این ستاپ یه مقدار ریسکایی رو به همراه داره. این کندل نزولی پرقدرت هر کسی که ببینه احتمال میده که بازم روند ریزشیه و اینکه ریسک بکنه خیلی براش سخته. ببینیم تایم یکم کمترش میکنیم، میایم تا 5 دقیقه یه مقدار حجم معاملات اونجا میله های حجم معاملات بیشتر هستن، شاید بتونیم تاییدیه لازم رو بگیریم. ببینید خب وقتی که قیمت میاد این سقف قبلی خودش رو تو روند نزولی میزنه چه اتفاق افتاده. ببینید اومده چیکار کرده، قیمت این سقف رو زده، یه بازگشت به این اوردر بلاک داشته، دوباره صعود داشته، همونجور که میبینید روند کاهشی شده و پس ما این سقف تونسته شکسته بشه، ریزش داشته و دوباره یه صعودی داشته. پس یه تریدینگ رنج برامون ایجاد کرده این قسمت، یه بریک آف استراکچر ما داره. ببینیم میتونیم که تاییدیه بگیریم برای وارد شدن توی این دک. الان تریدینگ رنج ما اینجاست با برخورد به ابر کومود تو تایم 5 دقیقه و این اوردر بلاک 5 دقیقه تونسته قیمت رو نگه داره. پس احتمال این که بتونه سقف هم تونسته بریک کنه. بریم میبینیم میتونیم و ما دنبال چی هستیم؟ دنبال بازگشت قیمت به منطقه دیسکانت. ببینیم که غیر از این تاییدیه بازگشت به منطقه دیسکانت ما تاییدیه دیگه هم داشتیم، چون اینجا یه مقدار شرایط سخت اینجا اپیجی مصرف نشده وجود نداره. تایم 5 دقیقه حتی تایم 15 دقیقه هم نمیتونیم این طبق ستاپ تریدینگ رنج بتونیم وارد معامله بشیم. میبینید اینجا حتی اپیجی مصرف نشده تایم 15 دقیقه هم وجود نداره. همون تایم 5 دقیقه رو ما لحاظ میکنیم چون تعداد میله های ولوم زیاد هست، بتونیم یه مقدار. خب اینجا چه اتفاق افتاده؟ ما یه مقدار اینو دقیق تر بررسیش کنیم. وقتی قیمت اومده این سقف رو بریک کرده و ریزشی رو داشته، اینجا ما میبینیم که با کاهش قیمت حجم معاملات کم شده. یعنی وقتی قیمت رفته بالای این سقف فروشنده وجود نداشته. وقتی فروشنده وجود نداشته باشه حجم معاملات میاد پایین، ولی اینجا قیمت میاد پایین ولی حجم معاملات بالا نمیره. یعنی کسی داخل اینجا فروشنده نیست و دوباره میبینیم که قیمت اومد یه بریک آف استراکچر داد. خب بعد از بریک این سقف ما چی هستیم؟ دنبال موقعیتی هستیم که بتونیم اینجا تاییدیه لازم رو بگیریم.
میبینید اینجا میبینیم که این بریک آف استراکچر داریم و این کاهش فروش رو داریم اینجا. ببینید اینجا بعد ما یک کاهش فروشی رو داره ما که تجربه میکنه. نه هر چقدر قیمت میره بالا، اینجا هر چقدر قیمت میاد پایین، اون ببین اینجا رو، این حجم معاملات قبلیمونه. ببینیم که قیمت اگر قرار باشه که روند ریزشی باشه، باید از این حجم لگ قبلی تو این ریزش حجم بیاد بالاتر، نتونست حجم بالاتر بیاد و با این صعود ببینیم که فروشنده کمتر شده. نه فروشنده ها کمتر شده و قیمت افزایش پیدا کرده. خب این اتفاقی که اینجا افتاده، ببینید وقتی که قیمت داشته پایین میمده حجم معاملات ثابت مونده. یک جا هست توی این حالت میبینیم که یک مرتبه حجم معاملات افزایش پیدا میکنه. ببینید اینجا توی این ریزش ما یه واگرایی توی چی داریم؟ توی حجم معاملات و قیمت داریم. این حجم معاملات، این هم قیمت، یه واگرایی توی حجم معاملات و قیمت رو مشاهده میکنیم. بعد از اون ما استراتژی اوپن لندن رو داریم. ببینید این اوپن لندن، بعد از اون میبینیم که یک اینگالف توی این منطقه دیسکانت، یک اینگالف پرقدرت زده میشه و ما تو بازگشتش میتونیم این ریسک رو انجام بدیم و با استاپ خیلی کوچیکی ریوارد خیلی خوبی از مارکت دریافت کنیم. خب بریم سراغ این مثال صعودی بود برای بای، ما یک مثال نزولی رو هم برای. خب ما توی این روند نزولی این خط آبی ترند لاین نزولیمونه که واکنش قیمت رو اینجا داشتیم. بعد از اون توی این منطقه تونسته بریک آف استراکچر بده و یه بازگشتی داره به این منطقه که قبلا تونسته سخت کف پایین تر بزنه. پس اینجا طبق آموزش های تریدینگ رنج ما میتونیم توی دیسکانت این لیگ قبلی وارد معامله بشیم. بریم یه مقدار ببینیم تاییدیه بیشتری میتونیم بگیریم برای سل. ببینید ما وقتی داره قیمت به سمت بالا میاد، ما FPG مصرف نشده چی داریم؟ تو تایم 4 ساعته این اوردر بلاک رو داریم که میتونیم روش ریسک کنیم. چرا؟ چون تونسته هم دو تا FPG به جا به یکیش مصرف شده ولی یکیش هنوز مصرف نشده. یکی از تاییدیه های ما میتونه این باشه. بعد از اون تایم رو پایین تر میبریم. ببینید این همون اوردر بلاک 4 ساعت است و این منطقه زرد رنگ این منطقه دیسکانتی هست که در موردش صحبت کرد، ولی این اوردر بلاک 4 ساعت است. خب وقتی که قیمت رو میبینید داره از اوردر بلاک خارج میشه، چیکار کرده؟ اومده استاپ فروشندگان رو زده و کاهش پیدا کرده. اینجا ما چطور میتونستیم متوجه بشیم که این روند ریزشی اصلاح نیست؟ ببینید وقتی که قیمت میاد نقدینگی پشت اوردر بلاک 4 ساعت رو میزنه و ریزش میکنه، توی این لیگ ما متوجه میشیم که افزایش حجم فروش رو میدیم. این واگرایی بین این ریزش و حجم معاملات به ما این نشونه رو میده که این لیگ تصفیه است، یعنی قراره که لیگ قبلی خودش رو بیاد تصفیه کنه. پس توی این ریزش بعد از این چنج آف کارکتر توی 5 دقیقه ما میتونیم چیکار کنیم؟ این ساعت 10 گفتیم حتما تو سشن لندن اجازه میدیم که نقدینگی سشن لندن وارد بشه. وارد شد، بعد از اون وارد معامله میشیم، یعنی قیمت ما این حالت تصفیه رو میبینیم با تاییدیه افزایش حجم معاملات. ما اینجا فروشمون رو میذاریم و استاپ پشت این قسمت و یک ریوارد عالی رو از مارکت میگیریم. میاد ترند لاین میشکنه، ترند لاین صعودی رو.
لاین صعودی رو میشکنه، ابر کومو خارج میشه، دوباره میتونیم وارد معامله بشیم تو هر کدوم از این موقعیت هایی که احتمالا میتونه همون روز یا روزهای بعدی بهمون بده. ببینید ریزش رو. خب تا کجا میاد پایین؟ وقتی که ما اینجا تو سقف فروش زدیم، احتمال این که بیاد تو منطقه دیسکانت همین لگه که سعودی بوده، ببین این دیسکانت منطقه میشه حدود این باکس زرد رنگی که من توش دارم. خب اینجا توی یه FBG و یه اوردر بلاک که مصرف نشده، ببینید چی داریم اینجا. وقت قیمت ما اینجا با این تاییدیه حجم معاملات تونستیم وارد معامله بشیم. تا کجا باید بیان؟ منطقه دیسکانت، این منطقه. ببینید توی این منطقه ما باید دنبال چی باشیم؟ دنبال یک FPG مصرف نشده. این مصرف شده تا این یک ساعت مصرف شده، این FPG مصرف نشده. همونجوری که میبینید اینجا نقطه ورودمون میشه، اینجا هم توی این FPG تیپیمون میشه که بعد از اون این والف رو حرکت صعودی رو داریم که تونسته بریک آف استراکچر کنه و دوباره میتونیم وارد پوزیشن خریدمون بشیم با یه دونه تاییدیه ای که توی سشن احتمالا این سشنش رو ببینید تو سشن نیویورک افتاده، قدرت خریداران خیلی زیاد بوده و میتونیم توی این دیسکانت هم این تاییدیه رو بگیریم و روز بعدش با دیدن افزایش حجم معاملات وارد پوزیشن خرید بشیم. ببینید این من اینو منطقه دیسکانت لگ قبلی رو خاطر میکنم، بریم توی این رو هم بررسی کنیم ببینیم چه اتفاق افتاده. این تو 15 دقیقه من میبینمش، ببینیم چی شده. خب تو همین لگ ریزشی ما یه افزایش حجم معاملات داریم میبینیم. ببینید این قراره از صبح تو سشن آسیا این حجم معاملات رو ما داشتیم، ولی تو سشن نزدیک سشن لندن این حجم از معاملات وجود داشت. این حجم معاملات توی این منطقه دیسکانت افزایش پیدا کرده و این خارج شدن از این منطقه رو مشاهده میکنیم که تونسته بریک آف استراکچر بده، ولی تو روند ریزشیش این حالت ریزشی چه اتفاق افتاده؟ می‌بینیم که افزایش حجم نداشتیم، یعنی فروشنده‌ای وجود نداشته. این معاملات اینجا ولوم افزایش نداشته، وقتی این ریزش شروع شده فروشنده‌ای نداشته، به خاطر همین حجم معاملات پایین اومده. و وقتی نزدیک این اوردر بلاک میشه، اوردر بلاک که حالا مشخص گردید میشه، حجم معاملات دوباره افزایش پیدا می‌کنه. ببینید این حجم معاملات شب گذشته بوده که فروشنده‌ای نداشته و حجم معاملات پایین بوده، دوباره نزدیک این اوردر بلاک که میشه میبینیم که حجم معاملات دوباره افزایش پیدا می‌کنه. پس ما با یه تاییدیه نیست، یعنی با چند تا تاییدیه که تاییدیه حجم معاملات، دومی تریدینگ رنج، تشکیل تریدینگ رنجمون. پس این تریدینگ رنج اولین تاییدیه صعوده، این اوردر بلاک این FPG مصرف نشده دومی هست. بعد از اون این روند ریزشی با کاهش فروشنده مواجه شده، این سومین تاییدیه و چهارمین تاییدیه هم میتونیم اوردر بلاک مصرف نشده تایم یک ساعت رو ببینیم. این اوردر بلاک مصرف نشده تایم یک ساعته میاد این FPG رو مصرف میکنه و میاد نفت نگیازی رو اینجا رو میزنه و این حرکت صعودی رو داخل کنه. در حال هر چقدر تاییدیه‌های بیشتری داشته باشیم برای ورود معامله میتونه به همون کمک بکنه. چرا که نه؟ بیایم از ولوم، از حجم معاملات هم به عنوان یکی از تاییدیه ها استفاده بکنیم. امیدوارم که این مطالب به درتون خورده باشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید و انشالله که پرسود باشه.